بیا بگیر بیا جلال کشتنی از این سری کشته بچه خفش دارم بایستی 12 ساعت صبر کن
بازتون نیست کنه بعد زمانی این داره Det här är St. یه بیمه ماشین با پاسخ ماشین دست کدومشون هم کنم تو بحث سالر این هفته میگردیم به چک زدنه یه در
زاهدری موقعی بود تو پارلمان